سلام علیکم آچا جان. شما در این نماز شام چیکار میکنین در جای امروز روزی 8 مرد بعد شما همراه فرزنداتون گذارین آچا جان؟ چون شما فرزند اگر ما فرزند می داشتم در همه جا میشتم میطلبیدم. خدا با ما فرزند نداد بچه جان. این عید برای من نیست، این عید برای آدمانی است که فرزند دارن. من فرزند ندارم. بچه جان زیق نشوید. خداوند یک روز نه یک روز شما را صاحب فرزند میکنه. زیق نشین بچه جان. این رایما گیرین. امروز برین ختان همراه یگان شخص نزدیکتون بذارین. مالی بچه جان. رحمت بچه جان. خاک اگری زر شوه بچه جان. اما شخصی نزدیک ندارم. این عید قطعی کی میگذارم؟ ساعت 11 شد. این بچه من نخست. بیروز روز عیدی مادرانه ممکن بخیزه وازی مرا تبریک کنم. اوچا ساعت 11 شد. او جونی اوچا خستی؟ خسم اوچا؟ ای بر وقت به دور نمیکنی ساعت 11 گذشت نخی؟ شرمنده شده پوپشو من شکیدی؟ ای اوچا بس اوچا بخدا بزرگ کردی دیگه. این بچه کلان شدم ولی اونها این کودکو رفتار میکنی قدیما پگرم بیاد در پیش همون کنین دمی رفتار را که چی میگه با؟ ای بای بخدا اوچا من دیگه کودک نیستم با یه بچه حساب کنی میکنی ولی دم پیش کلین نه بیا همین رفتار را ترکه اوچا کلین 2 روز در خونه نمیستم ای اوله وای نیست اوچا پدر و مادرش آدمای یک با ابرو با آدمای یک کلان شونده دختر خوشرویش میبینی چوجای پری اوچا یه رایده زدن در کن نیست اوه میگوی ایواله اوشه ما دا پرابلما کردستی ساعت چند شد 11 شد من نه به دور میکنی اوچا گیجا بدور بودینی نمیشی من به دور نمیشیدم پاتینگو را شکیده شکیدم تازه کردم تیار کردم اوچا هم دوی من خیلی میکنی من میگو که بچه رو فلان که کای زن میگیری همین آها تو باشه من زن نمیگیرم با من رفتم اوه خدا را هزاران بار شکرانه این بچه ما یگان نغزیده یافته شکر که خانه با اومدن کلی نوری نو میآید فیض و برکت میآید ای خرسندیش حتی مادرش تبریک نکرد شاید اوزی بیاید و تبریک کنه السلام خواهر جان تو با مادرم برده نه؟ بردم از خاطر تو نبرم نه از خاطرم نبرم خواهر جان باز در این روز مبارک خداوند نصیب ما یک داغو و یک سویابون دیگه فرستاد خواهر جان او میدونی این خوشبختی است خوشبختی من و تو خواهر جان چیکار من نفهمیدم از هدایک من نمیدونم برای تو چیکار فهمم بیا خونه گذاریم میگم بیا خواهر جان اکا جان کنی با هم فهمونه چی شد؟ من نفهمیدم درست فهمونه خواهر جان میدونی چی؟ اکا جان پس مادر گفته‌تان در کجا است؟ او رو کی میاره؟ من میخوام تستر رو به خونه بیاره. خواهر جان مادر گفتم در پشت در انتظاری من و توست خواهر جان. پس چرا او رو انتظار کردید؟ اکا جان رفتیم او رو بیاره. بیا خواهر جان بیا خواهر جان بیا بسم الله الرحمن الرحیم بیا چه جان بیا
خواهر جان این ما با آرزو رسیدیم. خداوند با ما باز مادری دوباره داد. باشه جان گیرید. از همین روز شما مادری ما هستید و هر گاهی که در سیمای شما را میبینیم مادری مردگی ما در پیش رومان میامین. خلاصه خواهر جان گیر خواهر جان گیرین شما گیرین. از این پس شما دیگر در قطعی ما زندگی میکنین همچون مادری ما هستید و یک دعای نگ نسبت اویله نوی خود میکنید. اوچه جان الهی آمین. خدای خداوند و هر دوی شما را در پناهش نگهبان باشد. از درگاه خودش برای شما عمر دراز، صحت، سلامتی، خانه آباد و رزق فراز را عطا کند. الهی خاک گیرید زر شود. هر جایی که باشد پروردگار نگهبانتان باشد. آمین. الله اکبر. هزار آمد اوچه جان هزار آمد. شما هم گیرید. رحمت.